وقتی از دور به سبلان نگاه می‌کنید، فقط یک کوه آروم و پوشیده از برف می‌بینید. اما باور می‌کنید که این فقط یه نقاب سفیده. بیایید این تصور رو بشکنیم و مستقیم بریم عمق 3000 متری زیر پای مشکین شهر. اینجا دیگه خبری از سکوت نیست. ما با یه راکتور عظیم زیرزمینی طرفیم. جایی که آب با دمای وحشتناک 250 درجه سانتیگراد زیر فشار خرد کننده کوه حبس شد. سبلان اصلاً یه آتشفشان مرده نیست. یه کوره طبیعی و بی‌نهایت داغه که هنوز نفس میکشه. حالا تصور کنید مهندسای ایرانی دارن دقیقاً سقف همین کوره جوشان رو سوراخ میکنن. اونها متاهای فولادی رو فرستادن پایین تا دل این هیولای خفته رو بشکافن و اون آب فوق داغ رو بکشن بیرون. این یه حفاری معمولی نیست، بلکه دارن با دست خالی به جنگ طبیعت میرن. تصور عجیبی. تیمی که روی دهانه سیستم ایستاده که فشارش میتونه فولاد رو مچاله کنه. اما سوراخ کردن همچین کوره‌ای دقیقاً بازی با مرگ. پس چرا کشوری که روی دریای نفت خوابیده تصمیم گرفت این قمار خطرناک رو انجام بده؟ گفتم چرا کشوری که روی دریای نفت و گاز خوابیده باید بره سراغ یک کوه آتشفشانی. آره، شاید فکر کنید این فقط یه بلند پروازی مهندسیه. اما داستان خیلی استراتژیک‌تر از این حرف است. ما اینو میدونیم که انرژی خورشیدی و بادی عالی هستن. ولی یه نقص بزرگ دارن. خورشید شبها نمیتابه و باد هم همیشه نمیوزه. وقتی شبکه برق به یه جریان مداوم نیاز داره، اینها نمیتونن اون برق پایه رو تضمین کنن. اما کوره جوشان زمین چطور؟ آره، میشه گفت که اون همیشه داغ، 24 ساعته و 7 روز هفته بیداره. فرق زمین گرمایی با بقیه همینه. میشه گفت که مثل یه باتری بی‌نهایت زیرزمینی کار میکنه که هیچ وقت خاموش نمیشه. البته این پروژه قرار نیست مشکل برق کل کشور رو حل کنه. این یه نیروگاه پایلوته تا ثابت کنه که ما میتونیم این هیولای خفته رو مهار کنیم. اونها میخوان نشون بدن که همیشه به جای سوزوندن نفت، از نفس‌های داغ خود زمین میشه برق گرفت. یه استراتژی هوشمندانه برای آینده‌ای که قرار پایدارتر باشه. روی کاغذ همه چی بی‌نقص و عالی به نظر میرسه. یه انرژی بی‌نهایت و پاک. اما طبیعت قرار نبود این قدرت وحشتناک رو به همین راحتی و رایگان به ما بده. حالا این هیولا چطور کار میکنه؟ میشه گفت که همه چیز توی یه فرمول جادویی خلاصه میشه. یعنی W مساویه با M دات ضرب در پرانتز باز H in منهای H out پرانتز بسته و در نهایت ضرب در اتا. شاید توی تخت سیاه خیلی پیچیده و خشک به نظر برسه. اما این دقیقاً همون رازیه که خشم زمین رو به برق تبدیل میکنه. اون W همون نیروییه که قرار شهرها رو روشن کنه. اما برای بیدار کردنش چی میخوایم؟ یعنی همون M دات. حجم عظیمی از گاز داغ که با سرعت دیوانه‌وار از دل کوه میاد بالا. بعدش میرسیم به H in. اسمش شاید سخت باشه، ولی در واقع همون انرژی خالص حرارتیه. میشه گفت که مایع گاز با یه حرارت وحشتناک که بهش همون H in میگن وارد سیستم میشه. با تمام قدرت به پره‌های عظیم توربین‌های بخار ضربه میزنه و اونها رو میچرخونه. و بعد با دمای پایین‌تر یا همون H out خارج میشه. میبینید؟ دقیقاً همین اختلاف حرارتیه که معجزه میکنه و اون خروجی مکانیکی رو میسازه. در نهایت ضریب راندمان یا همون اتا هم ضرب میشه با سهم واقعی ما تا این قدرت معلوم بشه. دیدن این جادوی ترمودینامیک واقعاً محشره. اینکه چطور ریاضیات به چرخش بی‌امان فولاد تو دل سبلان تبدیل میشه. روی کاغذ همه چی تو حالت ایدئال کار میکنه و بی‌نقص. اما مشکل اینجاست که عمق 3000 متری زمین اصلاً ایدئال نیست. یه متغیر بیرحم داخل این فرمول پنهون شده. متغیری که داشت لوله‌های قطور فولادی رو مثل قند تو دل آب حل میکرد. فکر میکنید آبی که از عمق 3000 متری میاد بیرون یه آب معدنی زلال یا یه آب شفابخشه؟ اصلا اینطور نیست. ما با یه سوپ جوشان به شدت اسیدی و پر از سم طرفیم. اون پایین تو دمای 205 درجه زمین داره با تمام توانش میجنگه. اون گاز سمی هیدروژن سولفید با اون بوی گندش منتظره تا همه چیزو نابود کنه. این گاز وحشی لوله‌های فولادی معمولی رو تو چند ثانیه مثل یه تکه کاغذ مچاله و سوراخ میکنه. حفاری اینجا حتی از استخراج نفت سخت‌تر و خطرناک‌تره. علاوه بر این اسید بیرحم، رسوب سیلیکا هم هست که مثل سیمان به دیوارها میچسبه و مسیر لوله رو خفه میکنه. برای مقاومت تو این جهت مجبور شدن سراغ آلیاژهای فوق مقاوم مثل فولاد ضد زنگ و تیتانیوم برن.
فلزاتی که در برابر این خشم اسیدی تسلیم نشن. این فقط یه پروژه ساختمانی نیست، یه عملیات نجات تو دل آتشفشان. اما مهار این اسید جوشان به تجهیزاتی نیاز داشت که قیمتشون سر به فلک میکشید. و اینجا بود که هزینه‌های دیوانه‌وار به چرخش در اومدن. درست همینجاست که یه سوال بزرگ پیش میاد. این همه نبرد سنگین چقدر خرج برداشته؟ میشه گفت که 3 تریلیون ریال. عددی که شنیدنش سرگیجه میاره. خیلی پول بزرگی. اما صبر کنید. میدونید در ازای این کوه پول قرار بود چقدر برق تولید بشه؟ اونم فقط 5 مگاوات. شاید الان پیش خودتون بگید این فقط یه شوخیه، یه فاجعه است، یا فقط دور ریختن پوله. حق دارید شک کنید. 5 مگاوات در نگاه اول خنده‌داره و غیر منطقی به نظر میرسه. البته نباید فراموش کنیم که این 3 تریلیون یه شب خرج نشد. این عدد تو طول 26 سال گذشته و با تورم و قیمت‌های مختلف دلار قطره قطره به پروژه تزریق شده. ولی بازم سوال اینه که آیا این یه هدر رفت سرمایه است؟ گاهی وقتا پروژه‌های بزرگ مهندسی تو فاز اول یا همون پایلوت از نظر اقتصادی کاملا زیانده به نظر میرسن. ما داریم درباره رام کردن یه غول ناشناخته حرف میزنیم. نه سرمایه‌گذاری زود باسته که سریع پولش برگرده. اما خب اگه این واقعا یه فاجعه اقتصادیه، پس چرا کشورهایی مثل ایسلند و ترکیه دقیقاً همین مسیر رو رفتن؟ حالا میرسیم به یه معمای بزرگ. چرا ساخت نیروگاه 5 مگاواتی باید 26 سال طول بکشه؟ داستان از دهه 70 میلادی شروع شد. زمانی که تازه فهمیدیم زیر پامون چه اژدهایی خوابیده. اما حفاری‌ها خیلی دیرتر کلید خورد و الان تو سال 1405 تازه رسیدیم به پیشرفت 93%. شاید با خودتون بگید که این یه فاجعه است. اما بیایید واقع بین باشیم. سخت‌ترین صخره‌ای که این پروژه بهش برخورد کرد، سنگ‌های آتشفشانی سبلان نبودن، بلکه کارهای اداری و تأخیر تو تزریق بودجه بود. میشه گفت که مهندسای ما دل کور رو شکافتن، اما گیر کاغذبازی‌ها افتادن. البته تحریم‌ها و مشکلات مالی هم دست به دست داده بودن تا سرعت کار کم بشه. ما اینجا فقط برای تعریف و تمجید نیومدیم. باید حقایق رو همونطور که هست بگیم تا ارزش کار اون مهندسایی که توی اون سرمایه استخوان‌سوز موندن مشخص بشه. این تغییرها و تغییر مداوم پیمانکارها نفس پروژه رو گرفت، اما متوقفش نکرد. حالا شاید با خودتون فکر کنید که این همه تأخیر باعث شده که دنیا دیگه ما رو از لیست خط بزنه. اما عجیب ترین بخش ماجرا تو دل ایران اتفاق نیفتاد. باید به گزارش‌های سال 2022 در اون سوی دنیا هم نگاه کنیم تا بفهمیم که آیا این پروژه واقعا واسه خارجی‌ها جذاب بوده یا نه. اگه برید سراغ دیتابیس سایت معتبر GAM یا همون دیدبان جهانی انرژی تو سال 2022 با یه آمار عجیب روبرو میشید. جلوی اسم نیروگاه زمینگرمایی سبلان یه کلمه سبز رنگ میدرخشه. یعنی فعال، یعنی روی کاغذ و توی چشم دنیا این پروژه همون موقع تموم شده به حساب اومده. یعنی سال 2022 از نظر اونها این پروژه افتتاح شد. اما حقیقت روی زمین چیز دیگه ای رو نشون میده. ما توی فروردین 1405 هنوز منتظر اتصال کامل فاز اصلی به شبکه بودیم. به نظرت چطور همچین چیزی ممکنه؟ میشه گفت که اونها خروج بخار از یه چاه تست اولیه رو با افتتاح کامل پروژه اشتباه گرفتن. این یعنی آمار روی کاغذ همیشه زودتر از واقعیت به پایان میرسه. این همون باگیه که نشون میده دیتابیس‌های بزرگ جهانی هم همیشه بی‌نقص نیستن. اینجا یه شکاف عمیق بین گزارش‌های بین‌المللی و واقعیت میدانی وجود داره. رازی که حالا شما میدونینش و دنیا روی کاغذ ازش بی‌خبر. میشه گفت که با تمام این تأخیرها و تناقض‌ها آیا مهندسای ایرانی تسلیم شدن؟ ابدا. میشه گفت که در میان این همه کاغذبازی و آمار اشتباه توی دل کوه دستگاه‌های حفاری مشغول مهندسی معکوس طبیعت بودن. وقتی با یک کوه آتشفشانی طرفید، دیگه مته‌های معمولی جواب نمیدن. فشار و دمای وحشتناک اون پایین هر فولادی رو تسلیم میکنه. اما مهندسای ما یه برگ برنده بزرگ تو آستینشون داشتن. اونم تجربه 100 ساله تو حفاری چاهای عمیق نفت و گاز. اونها اومدن هوشمندانه ترین کار ممکن رو انجام دادن. اونم استفاده از تخصص سنگین صنعت نفت برای استخراج انرژی پاک. البته تجهیزات نفتی رو نمیشه دقیقاً همینجا کپی کرد و به دل کوه زد. چون حرارت زمینگرمایی به شدت خرد کننده تره. پس چیکار کردن؟ میشه گفت که دانش پیچیده حفاری جهتدار رو بومی سازی کردن و آوردن پای کار.
یعنی متاهایی رو ساختن که میتونن کیلومترها زیر زمین تغییر مسیر بدن و دقیقاً مخازن بخار رو هدف بگیرن. بعدش تجهیزات سرچاه مخصوص این هیولای خفته رو از نو طراحی کردن تا در برابر اسیدهای جوشان آتشفشانی دووم بیاره و ذوب نشه. این همون پیروزی مطلق مغز بر ماده است. جایی که تهدید طبیعت مهار میشه و تجربه مته زدن تو جنوب کشور به داد قلب سبلان میرسه. شکافتن دل صخره‌ها با این عمق و فشار کار هر تیمی نیست. ولی هنر حل مسئله ایرانی‌ها اینجا خودشو به دنیا ثابت کرد. ولی با تمام این قطعات پازل هنوز یه سوال بزرگ باقی مونده. وقتی میگیم 5 مگاوات برق پاک، دقیقاً درباره چه آینده‌ای داریم حرف میزنیم؟ حالا میفهمیم که چرا اون 3 تریلیون ریال فقط برای 5 مگاوات خرج شد. قضیه اصلا خرید برق نبود. قضیه تسلط روی یه فناوری استراتژیک بود. سبلان در واقع یه آزمایشگاه غول‌پیکر. یه فاز پایلوت برای اینکه یاد بگیریم چطور باید با طبیعت مهندسی معکوس کنیم. اگه این پروژه جواب بده، تازه درهای آینده باز میشه. یه لحظه لنز دوربین رو بیارید عقب‌تر و کل نقشه ایران رو نگاه کن. از تفتان سیستان تا دماوند، زیر پای ما پر از این کوره‌های طبیعی که تا حالا بیدار نشدن. میشه گفت که ما این هزینه رو دادیم تا این دانش رو بومی سازی کنیم. نه اینکه فقط بیایم یه لامپ رو از طریقش روشن کنیم. وقتی این قفل توی سبلان شکسته بشه، راه برای توسعه ظرفیت‌ها خیلی بزرگتر میشه توی مناطقی که آتش فشان دارن. اینجاست که اون سرمایه‌گذاری نجومی منطق واقعی خودش رو نشون میده. ما در واقع داریم بهای ورود به یک کلوپ انرژی پاک و بی‌نهایت رو میپردازیم. حالا همه چیز برای لحظه صفر آماده است. لحظه‌ای که چرخ‌دنده‌های توربین برای اولین بار با نفس داغ زمین به حرکت در میاد. حالا میرسیم به نقطه جوش این داستان حماسی. سبلان دیگه فقط یک کوه برای کوهنوردان نیست. الان نماد مهار خشم زمینه. فکرشو بکنید. صدای غرش بخار داغ که با چرخش سنگین توربین‌ها ترکیب میشه و افسانه آتشفشان خاموش رو برای همیشه تموم میکنه. تو همین سال 1405 این پروژه به پیشرفت 93% رسید. یعنی فقط چند قدم کوتاه مونده تا این قدرت بی‌نهایت به شبکه برق کشورمون وصل بشه. تصویر نهایی رو تو ذهنتون بسازید. دکل‌های غول‌پیکری که روی دامنه‌های خشن کوه ایستادن و کابل‌هایی که قرار جریان زندگی رو به شهرها ببرن. این دستاورد به ما ثابت میکنه که قدرت واقعی یک کشور تو ساختمان‌های بلندش نیست، بلکه تو توانایی حل مسائل ناممکن زیر زمین. داستان سبلان نشون داد که زیر پای ما چه رازهای بزرگی خوابیده که میتونه آینده انرژی رو داخل ایران تغییر بده. این ماجرا 100% واقعی و هیچ تخیلی داخلش نیست. برای همین تمام اسناد، منابع و لینک معتبر این پروژه رو تو بخش توضیحات براتون گذاشتم تا حتما چکش کنید. اگه میخواید بدونید که مهندسای ایرانی تو نقاط دیگه این سرزمین مشغول چه پروژه‌های ناممکن دیگه‌ای هستن، همین الان این کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن و ویدیو رو لایک کن و نظرت رو حتما تو کامنت واسمون بنویس. داستان‌های توسعه ایران داخل این کانال تازه شروع شده. پس تا یه روایت غرورآفرین دیگه از ایران عزیزم، مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.